خب اومدیم توی در واقع یه سایتی به نام، من سرچ کردم آیکون استیجی فری و فری آیکون. اومدم توی سایت فری آیکون. سایت زیاد، حالا خودتون سرچ میکنید هر کدوم که بهتر هستش ازش استفاده میکنید. نیاز به حفظ کردن نیست، کافی هستش که فقط سرچ کنید. ما هر چیزی که میخوایم توی برنامه نویسی، چه کامپیوتر چه الکترونیک، چه حتی هوش مصنوعی میخوایم مثلا کار بکنید، توصیه‌مون هستش که سرچ بکنید. خیلی راحت میتونید همه چیز رو به دست بیارید. چه میدونم حتی مثلا بزن مثلا هاتو مثلا اینستال مثلا نام پای این مثلا پای چه میدونم یا مثلا نوه پای این گرپر مثلا به من پیشنهاد که اینجوری میتونم نصبش کنم. نیاز به حفظ کردن این مثلا لینوکس برای در واقع ویندوز. چه میدونم هاتو دیفاین یا هاتو مثلا بذار داکیومنت نام پای این پایتون اصلا هرچی نام‌هایش رو بشین بخون. مثلا میخوای وارد هوش مصنوعی بشی، میخوای چه میدونم سای پای مطبوعات هرچی رو میخوای کافیه خود اینترنت سرچ کنی. یه گاید داره، این اصلا گایدش هستش. پی دی افش رو پیدا میکنی، میبینی مثلا پی دی افش 7 صفحه 8 صفحه هستش، میشینی میخونی کامپلت، میری شروع میکنی باش کار کردن. هرچی که خودتون در واقع میدونی سرچ، بعد با سرچ کردن عادت کنید حلش کنید. من اینجا روی دانلود اسپیجی میزنم و ایشون چقدر بزرگه و حالا مهم نیست. و بیایم اینجا یک کنترل سی من میزنم، امیدوارم اینو دیگه بشه انجام داد و برای ما در واقع قابلیت بذاره که بتونیم رنگ میشه عوض کنم. اگه نکرد نذاش که بعد با شروع کنمش بازی کردن چشه کارش نمیشه کرد. و خب من میام اینجا و فعلا این باشه دم دست تا من. خب چقدر زیبا ایشون هم که همینه. و این چرا این شکلی شد؟ اینو ما بذارم سر جاش بذارم پنجر مالات آتیش. آها بچه ها ما سی اس سی رو بیل کردم و سی اس ش صاحب ندارستم. خب اینو چجوری سفیدش کنیم؟ خب بعید میدونم با اون کاری که قبلا میکردم میشد. یه موش نگه داریم ببینیم که ایشون رو به چه صورت میشه. اینجا یه اتریبیوت داره به نام فیل. خب پیداش میام در اینجا و این اتریبیوت فیلی که شما دارید میبینید رو که به این قسمت داده یه 6 دقیقه میذاری و صفا همین راحتی ما سفیدش کردیم و همین خوب است که بتونیم سفید کنیم و ازش استفاده کنیم. اگه من نمیخوام عکس به کار ببرم و اینا لطف میکنید پاک میکنید چون از سایت اومدید برداشتید و این رو هم کنترل سی میذارید و کنترل وی. این هم که الان این بر با همین راحتی تمام شد. خب خیلی هم خوبه، هر جفتشون هم خیلی راحت میتونست. نخواستم عکس رو در واقع اینجا میتونستید بیاد عکس رو ایمپورت بگیرید و بک‌گراند بذارید. من نخواستم این کار بکنم اینا رو و بیاید اینجا یه دیسلکت بکنیم. اینم یه ویدز و هیت رو براش بگیریم که خب ایشون 13:20 و من مقداری عجیب گذاشته بودم 35:35 13:20 13 ویدزشه و بالای همین رو باید نگرم ببندم جمعه بازه و این 13 این 20 و اینجا من ببینم سریبر دیتا های بی خود اینجا مصرف میشه. خب 13:20 این هم 13 این هم 20 این هم همینطور این هم 20 و این هم مقدار 13 و 20 اینجا ببینیم چه کردیم. خب بهتر شد
چیزی که در واقع تو این درست کرده بودیم تو اینجا پیادهش کردیم. بریم که بیایم اینجا و بریم که بحث ادامه اسلایدرمون رو پیاده کنیم. خب بیایم اینجا این هم یه ذره درستش بکنیم برگرده حالت عادیش. منم حواسم به فیلم ها نیست، فیلم ها میره بالای 30 دقیقه، سعی میکنم 20 دقیقه نگهش دارم و که بیشتر نشه. اینم تو اینجا. بریم که یه 4-5 تا عکس من بذارم تو فولدرم. اول من اینجا این پروژه هایی که قبلا انجام میدادیم، پروژه کامپیوترت شرکت نیست، شاید برای خودمه و اگزام پروژه کمپانی ایجز مثلا همه عکس نه کمه عکسش همینطور و بذارمتون دارم چیز سیاه اصلا این عکس ها رو من بردارم یه کنترل اینجا، این هم همینطور. همین دوتا رو فعلا بگیریم بندازیمش تو اسلایدر. اینجا این قسمت اسلایدر پیستش بکنیم و قرار بگیره. اسمشون رو بذاریم من واقعیت عوض کنم چون اسم من بذارم اسلایدر 2، اینم بذارم اسلایدر 3، اسلایدر 3 رو یه دونم عکس خوبه دیگه هم پیدا کنم. مثلا این خوبه 4 تا بستمونه و یه پیست بکنیم و این هم مثلا اسلایدر. خب این عکس هم اینجا قرار بگیرم. خب من دیگه اصلا اینجا کاری ندارم، اولا تمام شد کارم تو این قسمت. بیایم تو اینجا و اینها رو کنترل دی میزنیم و شروع میکنیم. این اسلایدر 2 و اسلایدر 2 کنترل آلت ال هم بزنیم مرتب شن و یه کنترل دی دیگه، ایشون تیری و ایشون هم تیری، این هم همینطور و این هم همینطور. این هم به این صورت. خب الان یه اتفاق خوب بیفته، این که اینا همه میافتن زیر هم. خب ما میایم چیکار میکنیم؟ برمیگردیم میگیم که توی CSS مون توی این قسمت که یارو بذاریم من بدمش پایین که این قسمت برای در واقع میتونیم بنویسیم script and مثلا next که بدونیم چه خبره. و حالا من اومدم اول اینا رو اینجا رو اوکی بکنم، بعدش میایم اصطلاحاً صفحات دیگه‌اش رو توی سایز دیگه‌اش رو اوکی میکنیم. خب بیاد اینجا اگه اجازه بده به ما و بیایم بگیم که توی این قسمت یه کنترل سی بگیرم، من بیام اونجا برگردم بگم که ایمیج در واقع انتیج آف تایپ اولیش بیا دیسپلیش باشه بلاک و بقیهشون باشن چی؟ اصلا نیاز نبود که هم بالا داشته باشه. برمیگردیم دیسپلیشون بشه چی؟ نه. چه اتفاقی میفته؟ غیر از اون اولی باید همه چی بشن دیگه از بین رفتن. میبینید غیر از اون اولیه دیگه عکسای دیگه نمایش داده نمیشه. خب یه طرفند خیلی ساده از انتیج آف تایپ استفاده کردیم و اومدیم پیادهش کردیم. خب بریم که سراغ جیکوئریش، یعنی عملا بحث CSSش رو اوکی کردیم. خب بذاریم یه کاری کنیم. ما که همون نوشتیم برنج بشیم تمام صفحاتش چیزش رو درست کنیم.
تمام سایز دیگه هم درست بکنیم. من یه دقیقه اینا رو کپی میگیرم، سایز دیگه هم درست کنم. CSSش تموم شد اصطلاحاً. فیلم بعدی بریم توی چیز دیگه، بریم تو فیلم بعدی، بریم سراغ جاوا اسکریپت. جی کوئریش یا ماکس بیتسش باشه مثلا 20 پیکسل و به این شکل کنترل F5 بزنیم ببینیم سایز دیگه چجوریه. خب ایشون که توی سایز خرابن. خب تو این سایز و خب این که تا اینجا به این صورت. خب تو این سایز الان میبینید که همه چیز رو با هم دیگه سایز تا این سایز که اوکی، یعنی همه چیز کاملا خوبه، مشکل نداره. بریم سایز بعدی و یه کنترل دی هم بزنیم ایشون بشه 768، اینم بشه 990 و تو این سایز هم خوبه همه چی. نیاز نداریم اینا رو ما کوچیک بزرگش بکنه. اصلا این سایز هم خوبه. عکس ها دیگه حالا میریزه به هم دیگه. میتونید هیتش رو کمتر بکنید، یعنی مثلا بیایم تو این سایز ها مثلا هیت این رو ببریم 200 پیکسل. چرا؟ چون خب داره بیتسش کمتر میشه. آره مثلا تو این سایز مثلا هیتش رو به این صورت بزنه بهتره. چی کردم؟ خب بیایم اینجا چی؟ اینم خوبه به نظرم تو این سایز عکس. اینجا که خوبه، اینجا یه مقدار چه سایزش رو کمتر بکنه به نظرم بهتر میشه. این رو مثلا ببریمش تو 385 بهتره. آره تو این سایز مثلا اینجوری بشه بهتره. اینجا اینجوری، تو این سایز به این صورت. خب بریم که تو این سایز رو پیاده بکنیم 960 و 768 و اینم به این صورت. خب این سایزش رو مثلا 250 ببندیم بهتره. دیگه موبایل هم دیگه سایزهایی هستش که موبایل. ها اینجا رو حواستون باید می بود که الحمدلله در واقع ساختیم. خب ما منومون رو آخر سر تصمیم میگیریم فیکسش کنیم یا نه. اگر تصمیم گرفتیم فیکس که نمیخوام بذارم، میخوام بذارم استیکی. چرا؟ چون اینجا اسکرول بخوره برسه بهش شروع کنه حرکت کردن به این شکل. نیاز نیست منومون تغییر بکنه، اصلا خوبه. خب و بریم که برای یکی و این رو هم بذاریم ماکس بیت 960 پیکسل. خب اینم 200 پیکسلش بکنیم توی یکی سایز. خوبه، سایزش خوبه دیگه. مثلا برای این سایز به نظر 250 مثلا کانال میشه. بیا 250 خوبه. توی این سایز هم سایز موبایل هم باشه خوب هستش. بریم که پیادهش بکنیم، بریم که جاوا اسکریپتش